آشنایی من و کوالالامپور برمیگرده به درست 20 سال قبل، سال 2006. مالزی اولین سفر خارجی بود که بعد از معافیت از سربازی و پاسپورت گرفتن و خروج از فقر مطلق رفتن. بعد از اون شاید 7-8 بار دیگه هم مهمون این شهر بودم، همیشه به خوشی. و این بار هم هرچند مهمون ناخونده بودم ولی کوالا بازم پذیران بود. توی این 20 سال خیلی چیزا عوض شده. برای مثال خود من دیگه اون آدم سابق نیستم، یه آدم دیگه هم صرفا با همون اسم و فامیل. طبیعتاً خیلی از وجنات و حسنات و زرق و برق‌های این شهرم دستخوش تغییر شده، اما یه چیزش به شکلی باور نکردنی تغییر نکرده: کلیت آدماش. مردم این شهر بوی خوش صداقت میدن. دلیلش از نظر من البته راهبری حاکمان و سیستم درستشه. چیدمانها، انتخابها، شفافیت دولت مالزی مردم رو هم شفاف و زلال کرده. قانون هست، حتما هم سفت و سخته، اما اصلا نمیبینیش، تو تار و پود آدم هست. اگه ایرونیا به لحاظ فرهنگ و پیشینه طولانیشون گرم و مهمون نوازن و تایلندیا به واسطه رسوخ تعلیمات بودا در ذهن و قلبشون مردمان همیشه به لبخندن، مالزیایی ها به واسطه سیستم خردمند حاکمینش مردمانی به شدت درستن. کوالالامپور دیگه جوشان فرهنگاست. حدود 2.5 میلیون مالایی، 2 میلیون چینی تبار و 0.5 میلیون هم هندی‌الاصل در یک همزیستی به شدت مسالمت‌آمیز شهر رو بین خودشون قسمت کردن. بوی ناسی لماک، غذای ملی مالزی، کاری و هاتبات توی کوچه پس کوچه ها همزمان پخش میشه. و از همون حدود 20 سال پیش هم بوی شاورما و عود بهش اضافه شده. توی این شهر تفاوت‌ها مانع نیستن، بلکه مزیتن. و کوالالامپور مثل داداش متمولش سنگاپور اثبات این مدعاست که انسانیت فراتر از هر زبان یا مذهبی میتونه عامل نزدیک شدن انسان ها باشه. یادم سال 2006 که اومدم اینجا $1 آمریکا 3.65 رینگیت مالزی بود، مثل درهم. 5-6 سال بعد به 3.89 رسید و امروز حدود 4.11. یعنی در طی 20 سال رینگیت مالزی فقط 10% تضعیف شده، که این باز هم حکایت از این داره که این کشور خردمندانه و درست حسابی اداره میشه. در مقایسه با استانبول چطوره؟ اول بگم که مردم بسیار مؤدب‌تر، مهربون‌تر و در کل انسان‌ترن. نشونی از رفتارهای پرخاشگرانه، عصبی و پررویی نیست. سرویس‌ها بی‌نقصه و کسی لجتو در نمیاره. قیمت‌ها برای همه یکسانه، بسیار شفاف، توریست و غیر توریست هم نداره. و تحقیقاً هیچ کس بوق نمیزنه. تاکسی ها خنکن، بوی عالی میدن و راننده تاکسی ها پارت نمی کنن. راستی این هم بگم که من حداقل ندیدم توی شرکت سیگار بکشه. قطعا میکشن ها، ولی من ندیدم. آشغال سیگار روی زمین ندیدم. قیمت خدمات، غذا، ترانسپورت بین 30 تا 50% کمتر از استانبوله و کیفیت ها هم به مراتب بهتر. قیمت اجناس هم بین 20 تا 50% از استانبول کمتره. یعنی برای خرید کوالالامپور به مراتب جای بهتریه. قیمت ها بهتره و تنوع خیلی بیشتر. خب پس استانبول چیش بهتره؟ بدون شک هواش. هوای استانبول عالیه. مناظرش چشم نواز، بوسفور فوق‌العاده و بافت تاریخی و کوچه پس کوچه هاش هم بسیار بسیار جذابن. و در آخرم بگم تیپ و قیافه مردم استانبول واقعا خوبه و خداییش ملت خوشگل و خوشتیپیه.
سنم یه طوری شده نمیدونم وقتی یه جایی میرم بار آخره یا نه. فقط خدا میدونه. ولی هم از خدا و هم از کوالالامپور بابت همه چی ممنونم. میرم سمت هانوی اگر اتفاق خاصی نیفته. بدرود. سلام. بالاخره رسیدم به هانوی، یعنی بعد از یه توقف 3 روزه تو کوالالامپور که کاملا هم برنامه ریزی نشده بود و از روی اضطرار مجبور شدم که بمونم. بالاخره اومدم هانوی و حقیقتش خیلی خوشحالم. هتلم تو محله قدیمی هانوی، اولد کوارتر هانوی هست، تا یه کوچه پس کوچه، یه خونه خیلی قدیمی ولی خیلی خیلی با اصالت. اتاقم دور و بر 10-12 متره و شبی 15-16 دلار این اتاق رو گرفتم. خیلی تمیز و مرتبه و خیلی راضیم از اتاق. در مورد ایمپرشن اولیه‌ام از هانوی بگم بهتون که اولا هواش خیلی آلوده است، یعنی تو لول تهران آلوده است هواش. حالا شاید آلوده تر باشه نمیدونم، ولی خیلی آلوده است. همه ماسک دارن. نوع ساختار شهریش هم به تهران خیلی شبیه، یعنی اون حس و حال تهران، مرکز شهر تهران، ولیعصر، کریم خان، ویلا، یا حتی خیابون ولیعصر شمال تهران، درختای تو در تو، اون حس و حال رو میده. با این تفاوت که خب معماری اساسا متفاوته، یه معماری شرقی کلونیاله، یعنی شما تأثیر استعمار فرانسوی هم تو شهر خب به تب میبینید. چیزی که بیشتر از هر مورد دیگه ای جلب توجه میکنه توی هانوی تعداد موتورسیکلت هاست که تا نبینید باور نمیکنید. من یه باری آمار خوندم ولی این آمار رو فراموش کردم. بالا باز نگاه میکنم و به اطلاعاتون میرسونم. ولی یه آماری خوندم که میگفت در شهر هانوی به تنهایی 17 میلیون موتورسیکلته. حالا نمیدونم این چقدر درسته یا نه. و یه آمار دیگه که در کشور ویتنام به تعداد آدم ها موتورسیکلت هست. برای اینکه این تعداد رو بتونید درک و لمس بکنید، کره جنوبی کلا 5 میلیون موتورسیکلت توش هست ولی هانوی 17 میلیون موتورسیکلت. یعنی یه چهره عجیبی این موتورسیکلت ها به شهر داده. دوستان مدت خیلی کمی رسیدم هتل، تقریبا نیم ساعت، یکی دو روزی استراحت میکنم و بعد از این استراحت دوباره حتما شما رو در جریان همه امور قرار میدم. لطفاً سابسکرایب بکنید اگر دوست دارید این سفر رو به نوعی و تجربه های مربوط به اون رو دنبال بکنید. ممنون میشم ازتون. سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، کمک خیلی زیادی میکنه به کانال. از این بابت میگم به کانال که خب طبیعتاً روحیه هم خیلی بهتر میشه و خوشحالتر کار دنبال میکنم. همتون رو خدا میسپارم. به امید دیدار. بدرود.
آمارم یکم اشتباه بود. تو هانوی حدود 7 میلیون موتورسیکلته و در ویتنام هلوش 70 میلیون موتورسیکلته.